تا حالا شده یه موضوع ساده رو انقدر تو ذهنت بالا پایین کنی که آخرش فقط خسته شی؟ مثلا یه گفتگوی معمولی با یه نفر ولی تا شب 100 بار مرورش میکنی که ای کاش اون حرفو نزده بودم یا نکنه ناراحت شد. آره، این همون زیاد فکر کردنه و خبر بعد این که هممون یه جایی اسیرش شدیم. ولی چرا ذهنمون انقدر دوست داره همه چی رو تحلیل کنه؟ بیا یه لحظه بریم عقب، خیلی عقب، میلیون ها سال پیش. اون موقع مغز انسان فقط یه هدف داشت: زنده بمون. برای همین مدام دنبال خطر میگشت، سناریو میساخت و آینده رو حدس میزد. به زبان ساده ذهن ما یه دستگاه خطریابه و هنوزم فکر میکنه اطرافمون پر از دایناسوره. حالا که دیگه خبری از قبیله دشمن نیست، خودش دشمن میسازه. از یه پیام ساده بحران جهانی میسازه، از یه اشتباه کوچیک یه فاجعه میسازه. یه شب میخوای بخوابی ولی مغزت یاد امتحان 3 سال پیش میفته. یا میخوای یه گوشی بخری، یه هفته است داری بررسی میکنی و هنوز تصمیم نگرفتی. این یعنی اوورتینکینگ یا همون زیاد فکر کردن. اگه تو هم از این قضیه رنج میبری با من همراه شو. هم بهت دلایلش رو میگم، هم بهت میگم چطوری خلاص شی از دستش. خب چرا زیاد فکر میکنیم؟ چند تا دلیل اصلی داره. 4 تاشو من بهت میگم. 1، کمالگرایی. فکر میکنیم تصمیم باید بی‌نقص باشه و نتیجه هیچ تصمیمی نمیگیریم. 2، ترس از قضاوت. دائم نگرانی بقیه چی میگن. 3، زخمای قدیمی. تجربه های تلخ گذشته باعث میشن مغزمون مدام دنبال خطر باشه، حتی وقتی هیچ خطری نیست. و 4، اضطراب آینده. چون آینده ناشناخته است، مغز با خیال پردازی سعی میکنه کنترلش کنه و این در واقع فقط خستمون میکنه. یه تحقیق معروف از دانشگاه میشیگان نشون داده 85% چیزایی که مردم بابتشون نگرانن اصلا هیچ وقت اتفاق نمیفته. و از اون 15% باقی مونده بیشترش اونقدری بد نیست که فکر میکردن. یعنی مغز ما استاد ساختن فیلم ترسناکه از چیزای عادی. خب آقا حالا چطوری از این چرخ خلاص شیم؟ 8 تا راه بهت میگم، 8 قدم. اول از همه آگاه شو، بدون داری زیادی فکر میکنی. همین آگاهی خودش نصف راه درمانه. 2، بنویس. هر چی تو ذهنت میچرخه بریز رو کاغذ. وقتی افکارتو مینویسی ذهنت خالی میشه. 3، زمان مشخص برای فکر کردن بذار. مثلا بگو هر روز 15 دقیقه حق دارم نگران شم. ذهن به مرز احتیاج داره وگرنه تا صبح میتازه. 4، عمل کن. دشمن اصلی زیاد فکر کردن عمل نکردنه. تصمیم نصفه توی ذهنت مثل یه اپلیکیشن باز میمونه که هیچ وقت لود نمیشه. ببندش. 5، بدنتو حرکت بده، ورزش، پیاده روی، هر چی. وقتی بدنت فعاله ذهن از حالت هوشدار در میاد. تحقیقات نشون داده فقط 20 دقیقه فعالیت فیزیکی در روز میتونه میزان اضطراب رو 30% کاهش بده. 6، اطلاعات کمتر، آرامش بیشتر. همه چی رو لازم نیست بدونی. یکم از سوشال مدیا فاصله بگیر، مغزت برای آرامش جا میخواد. 7، مدیتیشن یا تمرین تنفس. فقط 5 دقیقه تو روز کافیه. بشین، چشما رو ببند، نفس عمیق، فقط بودن رو حس کن. و آخرین مورد، خودتو ببخش. اگه باز زیادی فکر کردی اشکالی نداره. این یعنی داری یاد میگیری. ولی یادت باشه زندگی با فکر کردن جلو نمیره، با عمل کردن جلو میره. دنیا به تصمیم‌های شجاعانه نیاز داره، نه تحلیل‌های بی پایان. پس همین الان یه تصمیم بگیر، یه حرکت کوچیک. چون ذهنتو وقتی آروم میشه که شروع به عمل کنی، نه وقتی بیشتر فکر کنی. تا ویدیوهای بعدی کمتر فکر کن، بیشتر زندگی کن. موفق باشید.